بینانی عزیز، امروز برای من روزی آخران می باشد. در مدت 5 روز با شمایان بودم. به همه شما سپاسگزاری خود را می رسانم. امروز هم برای من یک روزی خاطرمان شد، زیرا با همسنفانی خودم به کتابخانه رفتیم، با مشغولی خواندن کتاب‌های بدیعی گشتیم. کتاب‌های الکترونی با کامپیوترها نشسته، کتاب‌های الکترونی را نیز مطالعه نمودیم. بغیر از این یک چند درس‌های اشتراک نموده صاحبی بهای اعلا گشتم. باز وقتی که ابد شد همسین وقتی آشخانه رفتیم، در همونجا ابد کرده آشی پلاو را استعمال نمودیم و بغیر از این تمامی روزی خودم را به خانه آمده با عائله‌ام گذراندم و با یاری عائله نوی خودم و کاورکینگ سنتر، یعنی به سنتری کامیکس ها رفتیم. در آنجا با جوانانی شهر خوجند شناس شدیم. بغیر از این فهمیدم که کمیلا در اشتراک آزمون تریتوری یومورا یعنی در شوی تلویزیونی اینترنتی تریتوری یومورا اشتراک میکرده است و من هم خواستم از به همونجا روم، با بچه ها شناس شوم و به نیتی خود هم رسیدم. به همونجا رفته با اشتراکچیانی تریتوری یومورا یعنی کمدی که شناس شدم، با آنها صورت گرفتم. یک لحظه های خاطرمان برای من شد. به همه شمایان که حاضر مرا دیده ایستادند سپاسگزاری خود را میرسانم و باز یک چیز را گفتنی هستم که البته در همون وقت‌هایی که در شهر خوجند در وقت‌های بیگانی، در وقت‌های خالگی، بچه‌های شهر خوجند میتونستند به هر کجاها رفته با مشغولی با هر محفل ها رفته مشغولی آنها شوند، محفلی دوستداشتی خودشان را انتخاب نموده روند. لیکن در ناحیه ما این گونه شرایط ها نیستند قریب کتی و هم از همان شخصانی که مرا این لحظه دیدی ایستادند، اگر در ناحیه دیوشتیچ هم همین گونه کاور سنتر ها یا اینکه یگان گونه محفل های دیگر نمود یا محفل آموزشی زبان های دیگر دعوت را تشکیل میکردند، خیلی هم خوب میشد و جوان هایی که در ناحیه دیوشتیچ زندگانی میکنند به آنجا رفته اشتراک کرده دانش ملکی خودشان را زیاد مینمودند. این لحظه با شما بودم من امیر جان. تا وقتی آینده خیر و خوش میکنم و این لحظه ساعت 12:02 شده ایستاده است. وقتی خوابی من شد و همه شمایان خیر سلامت باشید و پگاه باشد اوکی سفری من به انجام میرسد و من خدا خواهد انشاءالله به خانه خودم به ناحیه دیوشتیچ برمیگردم. خیر.